درمان هورمونی اختلال نعوذ، موضوعی که به صورت کلی در ویدیوهای پیشین مطرح شد اما به صورت خاص راجبش توضیح داده نشد و خیلی ها در این مورد سردرگم هستند و دچار اشتباهاتی میشند. امروز اومدم تا به طور کامل درمانهای هورمونی اختلال نعوذ رو براتون شرح بدم. بسیار جذابه و نکات پرمغز و نغزی خواهد داشت. تا انتهای ویدیو پیشنهاد میکنم که همراه من بمونید، قطعا ضرر نخواهید کرد. من هم که پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار دارم هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم در حالت آل قرار بدید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید و ویدیو رو شیر بکنید. در قسمت کامنت ها من رو از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به این چنل بشه، مستقیما از طرف شما و به واسطه گری من به سازمان های خیریه‌ای که کمک های پزشکی و یا در واقع داروهای مختلف به بزرگسالان یا کودکانی که محتاج این داستان هستند میرسانند کمک خواهد شد. گاهی یک کمک کوچک میتونه زندگی یک انسان رو نجات بده. اما میپردازیم به موضوع جذاب ویدیوی خودمون، یعنی درمانهای هورمونی اختلال نعوذ. ببینید، اختلال نعوذ یکی از مشکلات جنسی رایجه که خیلی هم امروزه در جوامع مختلف رایج شده. این که میگیم درمانهای هورمونی، خب اصلی ترینش و بیسش اینه که شما تستوسترون مصرف بکنید. تستوسترون هورمون مردانه است و اصلی ترین هورمونیه که در عملکرد جنسی و نعوذ نقش داره. حالا به چه صورت میشه تستوسترون رو مصرف کرد؟ ببینید، یا میتونید تزریقات تستوسترون داشته باشید که اصلی ترین درمان هورمونی محسوب میشه که در بعضی از موارد افزایش سطح تستوسترون با استفاده از تزریقات میتونه باعث بهبود عملکرد جنسی و کاهش نشانه های اختلال نعوذ بشه. اما به محض اینکه تستوسترون رو مصرف بکنید و تزریق بکنید، یک رابطه بین غده هیپوفیز و در واقع بیضه ها وجود داره که با دو هورمون و دو آنزیم در واقع این دستور منتقل میشه. دارم ساده خدمتتون عرض میکنم. این دستور در واقع زمانی که شما تستوسترون رو به صورت خارجی مصرف میکنید بلافاصله قطع خواهد شد. این دستور دستوری است که به بیضه میرسه برای ساخت تستوسترون. وقتی شما تستوسترون رو به صورت خارجی مصرف بکنید، چرخه ارتباطی بین غده هیپوفیز شما و بیضه شما قطع میشه و تستوسترون سازی طبیعی شما بلافاصله قطع میشه. این باعث میشه بیضه ها از کار بیفتند و در حالت استندبای قرار بگیرند و باعث آتروفی بیضه میشه. آتروفی بیضه اینجوریه که بیضه شما سایزش کوچکتر میشه و برای اینکه به این موضوع دچار نشید لازمه که گنادوتروپین انسانی رو یا همون HCG رو در واقع تزریق بکنید لابلای تزریقات تستوسترون برای اینکه بیضه از کار نیفته. اون دو آنزیمی که خدمتتون عرض کردم LH و FSH هستند که به واسطه تولید اونها توسط غده هیپوفیز و فرستاده شدنشون به سمت بیضه میفهمه که باید شروع بکنه به ساختن تستوسترون و مایع منی. گنادوتروپین انسانی هم دقیقا همین دو هورمونن، LH و FSH، اما به صورت خارجی. خب LH و FSH رو وقتی شما تزریق بکنید باید این رو دقت بکنید، چون دوز داروخانه ایش 5000، شما باید این رو بسیار بسیار کم بکنید و در حد 100 واحد از این 5000 واحد در طول هفته مصرف بکنید. چرا که وقتی LH و FSH زیادی به بدن خودتون تزریق بکنید، گیرنده های این دو آنزیم ضعیف میشن و دیگه
این دو آنزیم رو در واقع عددی حساب نمی کنن. در نتیجه این دو آنزیم نمیتونن عمل بکنن و حساسیت گیرنده هاشون از بین میره و یه جورایی به آتروفی بیضه دائمی دچار میشید یا حتی شاید لازم باشه تا آخر عمرتون هورمون مصرف بکنید. پس این موضوع رو هم در کنار این تزریقاتی که گفتم به خاطر داشته باشید. سخته در واقع 5000 واحد رو به وعده های 100 یا 200 واحدی تقسیم کردن، اما یا باید در واقع دوز 1500 واحدیش که کمتر موجوده رو پیدا بکنید، یا اینکه مجبورید از طریق اندازه گرفتن دقیق در واقع همین قدری که خدمتتون عرض کردم مصرف بکنید. راه حل دوم هم مصرف داروهای هورمونیه. علاوه بر تزریقات تستوسترون یه سری داروهای هورمونی در نظر گرفته میشه برای درمان اختلال نعوذ که DHEA یکی از اونهاست که هورمون‌هایی مثل دیهیدرو تستوسترون در واقع میتونه باعث بهبود عملکرد جنسی بشه و یا یه سری قرص‌هایی مثل اوکساندرلون یا اکسیمتالون که استروئیدهایی هستن که از مشتقات تستوسترون هستن. البته به صورت خالی نباید مصرف بشن چون هیچ چیزی در بدن جای خود تستوسترون رو نمیگیره و این دو قرص مشتق تستوسترونن. وقتی مصرف میشن بدن این رو نمیفهمه که مشتق تستوسترونن و بلافاصله همون اتفاق میفته، چرخه LH-FSH قطع میشه و دوباره بیضه ها شروع به تستوسترون سازی نمیکنن. در نتیجه وقتی شما اون قرص ها رو یعنی اوکساندرلون یا اکسیمتالون رو به صورت تک مصرف بکنید، فقط همون دو ماده در بدن شما باقی میمونه و تستوسترون از بین خواهد رفت. ضمن اینکه اون داستان‌هایی که در تزریق تستوسترون داشتیم هم اینجا هم خواهیم داشت. باید سایکل کنید داروهایی مثل اوکساندرلون و اکسیمتالون رو با تستوسترون انانتات که در داروخانه موجوده. اما مشاوره با پزشک متخصص قبل از شروع هر گونه درمان هورمونی برای اختلال نعوذ واجبه، چرا که با انجام آزمایش‌های لازم میتونه بالا رفتن و یا پایین رفتن هورمون‌های مختلف در بدن شما رو اندازه‌گیری بکنه و قبل از اینکه ضرری به بدن شما وارد بشه جلوی اونها رو بگیره. مزایا و محدودیت‌های این روش چیان؟ استفاده از درمان هورمونی برای درمان اختلال نعوذ مزایایی داره، از جمله افزایش عملکرد جنسی، بهبود خوی و اعتماد به نفس و کاهش استرس که مرتبط با مشکلات جنسی. اما باید توجه داشت که استفاده نادرست یا بی‌رویه از این روش‌ها ممکنه منجر به عوارض جانبی جدی بشه. بنابراین مهمه که استفاده از درمان هورمونی تحت نظر یک پزشک متخصص و با دقت صورت بگیره. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.